اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. نشست علمی با موضوع وضعیت شناسی پاکستان، تحلیل فلسفی از فرهنگ، سیاست و جامعه بر اساس مبانی حکمت اسلامی. خب، پرسش اصلی ما در این نشست علمی این هستش که وضعیت کنونی پاکستان رو میخوایم بررسی بکنیم با توجه به اون شرایط و افق فلسفه اسلامی، یعنی تحلیل فلسفی از وضعیت کنونی پاکستان داشته باشیم. فرض بنیادین ما در این تحقیق این هستش که بحران‌های هویتی، سیاسی و اجتماعی در پاکستان هستش که نمیتوان صرفاً در سطح رخدادهای تاریخی و یا رخدادهای حقوقی آنها رو بررسی کردش. فلذا ضرورت می‌نماید که ما این بحران‌ها رو ریشه‌یابی بکنیم و به صورت فلسفی اینها رو تحلیل فلسفی داشته باشیم ازش و علل خصوص بر اساس نگاه فلاسفه کلاسیک اسلامی از فارابی و ابن سینا و ملا صدرا و اصول فلسفی که اینها استفاده کردن، ما نگاه فلسفی به این بحران‌های موجود در پاکستان داشته باشیم. نقش اسلام در هویت سیاسی پاکستان به این شکل بوده که این کشور بر پایه دین اصلا درست شده. محور ایدئولوژی درست شدن ملت پاکستان، کشور پاکستان، به خاطر تمایز هویتی بین مسلمان‌ها و هندوها بودش که این تمایز باعث شد که اونها این ضرورت رو احساس بکنن که با دین اسلام هستش که میتوانن هویت خودشون رو اولا متمایز کنن از هندوها و در برپایه این هویت متمایز یک کشور جداگانه ای رو تأسیس بکنن. پس اصرار بر اسلام به مثابه یگانه عنصر انسجام بخش در عین بی‌توجهی به مراتب وجودی فرهنگ‌ها و هویت‌های قومی به نوعی باعث شد که این یکسانسازی که صورت پذیرفته یکسانسازی سوری باشه. همه حول محور اسلام جمع شدند، اما این یکسانسازی از اون جهت که توجه بر قومیت‌ها نبود درش، بر فرهنگ‌های مختلف در اون نبوده، باعث اون شکنندگی شده و اون ساختار دموکراتیک به اون صورت موفق صورت نپذیرفته. نوآوری که می‌خوایم در این پژوهش داشته باشیم به این شکل هستش که این وضعیت پاکستان رو در چارچوب یک هستی شناسی سیاسی برآمده از حکمت اسلامی بهش بپردازیم و نشون بدهیم که چجوری میتوان با بازخوانی نظریه‌های مثلا دولت فارابی، نظریه مدینه فاضله که فارابی مطرح میکنه، نظریه حرکت جوهری ملا صدرا، یه الگوی پویا برای فهم و اصلاح نسبت روح دینی و بدنی اجتماعی در پاکستان میتوان ارائه کردش. خب، در مقدمه ما این بحث رو از اینجا شروع میکنیم که اسلام ایدئولوژیک به تنهایی در پاکستان نتوانسته اون کثرت قومیتی، کثرت زمانی، کثرت فرهنگی که در جامعه پاکستان غالب استش رو یک پارچه بکنه و اون شرایط عادلانه رو در اون جامعه سیاسی پاکستان، در اون جامعه اجتماعی پاکستان حاکم بکنه. پس اهمیت پژوهش از این جهت استش در این موضوع که ما وضعیت پاکستان رو، چون که غالباً در ادبیات علوم سیاسی عمدتاً اون قسمتی که مورد توجه قرار میگیره اون بحث دولت ضعیفش هست که ضعف دولتی در پاکستان، نظامیان یا فساد یا تنش‌های منطقی باعث شده که ما پاکستان رو صرفاً از این جهت بهش نگاه بکنیم، در حالی که میتونیم در لایه‌های عمیق‌تری از مسئله، در سطح تصور از انسانش رو، تصور از جامعه و دولت رو و با تعبیر حکمای اسلامی یک نظام وجود شناختی و ارزش شناختی نهفته در پاکستان رو متبلور بکنیم و اون رو نشون بدیم. و این رو هم با توجه به آراء فیلسوفان فارابی، ابن سینا، زهروردی و ملا صدرا و متفکران معاصر و حتی متفکران پاکستانی از قبیل اقبال لاهوری، از قبیل فضل الرحمن که خب اینها چارچوب‌های فلسفی خاصی هم داشتن و کمک کردن به این وحدت، اما موفق نبودن. خب چه کارهایی که اینها کردن و چرا موفق نبودن، اینها هم انشالله در بحث خواهیم داشت.
پیشینه پژوهشی در مورد پاکستان غالباً تا به حال یا تاریخ نگاری سیاسی صورت پذیرفته یا از لحاظ جامعه شناختی مورد بررسی قرار گرفته، اما ما سعی کردیم در این نشست، در این مقاله و این نشستی که مطرح شده، اون پیوند و تحلیل هویتی و ساختاری پاکستان رو بر اساس مبانی فلسفی حکمت اسلامی بررسی کنیم با روش تحقیق تحلیلی استنباطی. خب پس در اینجا ما چند تا پرسش اساسی داریم. اولین پرسش ما، پاکستان به مثابه دولت و ملت اسلامی تا چه حد با الگوی مدینه فاضله فارابی، نظام مدنی در فلسفه اسلامی قابل مقایسه هستش؟ آیا میتوان گفت جامعه پاکستان یا مدینه پاکستان مدینه فاضله هستش، اون مدینه فاضله ای رو که فارابی مطرح کرده؟ نسبت میان اسلام ایدئولوژیک که پاکستان بر اساس این اسلام ایدئولوژیک بنا نهاده شد با فرهنگ‌های قومی و ساختار سیاسی که در پاکستان هستش به چه نحوی هستش؟ آیا از منظر حکمت متعالیه میتوان خوانشی برای این اسلام ایدئولوژیک داشت؟ این پرسش دوم ما. پرسش سوم ما این هستش که متفکران مسلمان معاصر مرتبط با پاکستان، مثلا اقبال لاهوری، مثلا فضل الرحمن، خب اینها تلاش هایی برای پیوندسازی و بازسازی پیوند دین با سیاست و جامعه داشتن. این تلاش هاشون چه ثمراتی داشته و چرا اونجوری که باید شاید مؤثر واقع نشدن؟ خب این پرسش های بنیادین ما هستش. میایم به فرضیه هایی رو که در نظر گرفتیم. یه سری فرضیه ها رو شاید مورد پذیرش همه نباشه، خب شاید مورد انتقاد قرار بگیره، اما این فرضیه ها رو ما مبنا قرار دادیم و بر اساس این فرضیه ها مبانی مفهومی رو، مبانی فلسفی مؤثر در سیاست، مبانی فلسفی مؤثر در جامعه و مبانی فلسفی مؤثر در فرهنگ رو بنا نهادیم. اون فرضیات چی هستش؟ اولین فرضیه ما این هستش که ایدئولوژی دو ملت، چون از لحاظ فرهنگی بین پاکستان و هند قرابت وجود داشت، اما این دو ملت که با هم جدا شدن مبدأ سوریشون خود اسلام بود. اون نظریه و ایدئولوژی که اسلامی باعث شد که این دو کشور از هم جدا بشن. آیا این فرضیه ما این هستش این مبدأ سوری نتوانست اون واقعیت متکثر و تاریخی جامعه پاکستان رو به صورت حکیمانه در خودش هضم بکنه؟ از همین لحاظ ما یه نوع گسست بین ایده و واقعیت رو در پاکستان مشاهده میکنیم. فرضیه دومی که در اینجا مطرح هستش این هستش که با استفاده از مفاهیم فارابی در باب مدینه فاضله، با اتکا به نظریه حرکت جوهری ملا صدرا، میتوان پاکستان را نه به منزله واقعیت ایستا که یک جا ایستاده، نه، بلکه به مسامه جامعه‌ای در حرکت جوهری دارای یک حرکت پویا از مدینه جاهله به سمت مدینه فاضله دیدش، مشروط بر این که این پیوند عمیق میان حکمت و شریعت و ساختار سیاسی برقرار بشه. اگر این پیوند برقرار بشه، اون وقت مدینه جاهله به سوی مدینه فاضله حرکت خواهد داشت به وسیله حرکت جوهری که اتفاق خواهد افتاد. خب ما در اینجا نخست به اون مبانی مفهومی و تاریخیمون میپردازیم و بعد از اون تأثیرات فلسفی، تحلیلات فلسفی بر فرهنگ، جامعه و سیاست رو بررسی خواهیم کرد. اولین قسم مبانی مفهومی و تاریخی ما هستش. ایده محوری در تأسیس پاکستان اینجوری بوده که نظریه دو ملت مطرح شد که مسلمان‌ها از هندوها در شبه قاره جدا بشند و با وجود هویت‌های دینی، فرهنگی و سیاسی متفاوتی که بین اونها بوده، اصل ایده دو دین بوده. خب این نظریه نوعی صورتبندی اولیه هستش از نظریه امت ملت که تلاشش بر این هستش که امت اسلامی را در قالب دو ملت و دولت مدرن سامان بدهد. از این جهت برای فلسفه سیاسی اسلامی این سوال پرسش برانگیز هستش که چطور این دولت و ملت که بر پایه ایدئولوژیک سیاسی تأسیس شده هستند دارای هویت‌های فرهنگی و سیاسی و اجتماعی تقریباً یکسانی هستند. این تأثیر ایدئولوژی فلسفیشون بر فرهنگ، سیاست و اجتماع چه بوده هستش؟ در سطح فلسفی میتونیم اینجوری بگیم که نظریه دو ملت تلاشی هستش برای تبدیل اختلاف در دین به اختلاف در ماهیت اجتماعی،
به گونه‌ای که تفاوت ایمانی بنیاد تقسیم بندی سیاسی قرار میگیرد. خب این هم در ظاهر به برخی از مضامین فارابی که نظریه در واقع مدینه فاضله رو مطرح میکنه باش دو تا تفاوت عمده داره. اون دو تفاوت عمده چی هستش؟ تفاوت عمده در نظریه فارابی این هستش که اولین تفاوت این هستش که فارابی غایت جامعه رو سعادت عقلی و معنوی دونسته، نه صرفاً تفاوت دینی هویتی که دو تا ملت دینشون متفاوت باشه، نه، بلکه تفاوت اونها در غایت هستش. غایت جامعه در مدینه فاضله فارابی سعادت عقلی و معنوی هستش. این اولین تفاوت. دومین تفاوت معیار نظام معارف الهی و فضایل نفسانی هستش، نه این که تفاوت‌های فقهی، آیینی و تاریخی رو میان اسلام و هندویسم رو اینها رو برجسته بکنیم، بلکه اصل کار، اون هدف و غایت ما بحث فضایل نفسانی بوده، فضایل الهی بوده، کسب این فضایل بوده. پس از لحاظ مبانی مفهومی تفاوت وجود داره بین اون ایدئولوژی پاکستان و نظریات فلسفی. در بین تاریخ سیاسی معاصر پاکستان و بحران انسجامی که در اونجا وجود داره، تجربه تاریخی پاکستان از آغازش با تنش میان اسلام به مثابه یک ایدئولوژی وحدت بخش همراه بوده. چطور؟ اگر اسلام باعث وحدت بخشی بوده، نباید حداقل پاکستان از بنگلادش جدا میشد. هر دو کشور مسلمان هستن. الان اگر اسلام مایه وحدتشون بوده، این تفاوت بین پاکستان و هند، این جدایی بین پاکستان و هند چرا اتفاق افتاد در سال 1971؟ خب این نشون میده اون ایدئولوژی منحصر بر محور اسلام موفق نبوده و اون هویت بنگالی که در اونجا حاکم بوده، زبانشون، فرهنگشون و تجربه استعمارشون دخیل بوده در این جدایی. پس منازعات قومی، خب این یک مثالش هستش. غیر از این هم مثال‌های متعددی در پاکستان وجود داره. منازعات قومی در بلوچستان هستش، در سند هستش، در بین خود پشتون‌ها هستش و نیز رابطه تنش آلود میان دولت مرکزی و ارتش، رابطه تنش آلود میان دولت مرکزی و احزاب دینی و سیاسی و سکولار در پاکستان. خب اینها باعث می شود که اون همه بر محور اسلام جمع نشن، در حالی که نگاه فلسفی، اگر از لحاظ فلسفی بخوایم نگاه کنیم، اینجوری هستش که این وضعیت را به منزله تعارض میان صورت سیاسی واحد و مواد اجتماعی ناهمگون هستش که بدون تدبیر حکیمانه به جای وحدت در جامعه کثرت حکم فرما خواهد شد، کثرتی که بدون وحدت خواهد بود، در حالی که نگاه فلسفه وحدت در این کثرت و کثرت در این وحدت هستش. خب این نگاه فلسفی حاکم نیست در جامعه پاکستانی. بخش دوم چارچوب‌های نظری فلسفه اسلامی هستش که ما در این چارچوب‌های نظری به این شکل هستش که هر کدوم از این فلاسفه یک چارچوب‌های نظری خاصی رو در خصوص مدینه فاضله، در خصوص اون نقش فلسفه در جامعه، نقش فلسفه در سیاست، نقش فلسفه در فرهنگ مطرح میکنه. فارابی در این خصوص مدینه فاضله رو مطرح میکنه که ریاست اون مدینه فاضله با انسان کاملی هستش که به عقل فعال متصل هستش. اولا، ثانیاً غایت مردم در اونجا رسیدن به سعادت حقیقی هستش. ثانیاً، پس این نظریه مدینه فاضله فارابی هستش. خب این چارچوب برای فهم وضعیت پاکستان از دو جهت اهمیت دارد. از این جهت که اولا صرف اشتراک در شعار اسلام کافی نیست برای تحقق مدینه فاضله. همه مردم پاکستان حول محور اسلام جمع شد. خب این شعار اسلام صرفا کفایت نکرده و این اولین نقصش، اولین کمی که در اینجا وجود داره، بلکه حتی اسلام باید به صورت حکیمانه در زندگی جمعی پاکستان متجلی بشود که اتفاق نیفتاد. این اولین نکته. نکته بعدی این هستش که فارابی مراتب جوامع ناقص رو بر اساس نوع انحراف از غایت حقیقیشون تحلیل کرده و برای پاکستان میتونیم اینجور این رو بیان بکنیم که پاکستان به مثابه مدینه‌ای با غایات متعارض هستش. در یک قسمتش سعادت دینی غایتشون هست، برای بعضی اقتدار ملی سعادتشون هست، برای بعضی منافع طبقاتی و منافع ملی سعادتشون هست، منافع قومی سعادتشون هست. خب این سعادت‌های متفرق گاهن متعارض باعث شده است که
یک غایتمندی واحدی در پاکستان نباشد و این امر زمینه نقد فلسفی از ادعای اسلامی بودن رو بر ساختار سیاسی پاکستان رو فراهم کرده. این نگاه فارابی، نگاه فلسفی فارابی که در جامعه پاکستان میتوان اون رو تطبیق دادش. یک نگاهی رو ابن سینا داره، اگرچه ابن سینا اون مبانی یا آرا و نظریات فلسفه سیاسیش به اون صورت نیستش، اما میتونیم اون مباحثی که ایشون در نفسش، در اخلاقش، در تدبیر منزل و سیاست مدنش مطرح کرده، اون بحث نقش عملی رو پیاده بکنیم، در تطبیقش بدیم با اون مباحث پاکستانش. نقش عقل عملی در ساماندهی حیات اجتماعی. به چه صورت؟ به این صورت که جامعه سیاسی برآمده از نیازهای طبیعی انسان به تعاون برای تحقق کمالات و دفع نقایص هستش و از این رو نظام سیاسی باید تابع حکم عقل و شرع باشد در تأمین خیر مشترک. اگر ما میخوایم اخلاق رو مدیریتش بکنیم، تدبیر منزل رو مدیریت بکنیم، سیاست مدن رو مدیریت بکنیم، مدینه پاکستان رو به اون مدینه ایدئال برسونیم، حالا به تعبیر فارابی مدینه فاضله برسونیم، اینها در سایه حکمرانی عقل عملی هستش. اگر عقل عملی حاکم باشد بر حیات سیاسی پاکستان، بر حیات اجتماعی پاکستان، در اون صورت امکان این ارتقا وجود خواهد داشت. از این لحاظ میتوان پاکستان رو از جهت نسبت عقل عملی و ساخت قدرت تحلیل کرد، به این صورت که غلبه اقتدار نظامی و مداخلات خارجی مجال تکوین عقل سیاسی مستقل و متکی بر مصالح واقعی جامعه رو به پاکستان نداده. یا اقتدار نظامی بوده یا مداخلات خارجی بوده که باعث شدند که این عقل عملی در جامعه پاکستان رشد پیدا نکنه، حاکم نشه در جامعه پاکستان. خب غلبه قوه غضبیه جمعی بر قوه عاقله مدنی باعث شده است که این اتفاق بیفتد، بدین معنا که سیاست بیش از آن که تابع حکمت و عدالت باشد، تابع قدرت و منازعه نیروهای داخلی پاکستان شده و باعث عدم شکوفایی اون سیاست در پاکستان گشته. این نگاه ابن سینا بود که در خصوص پاکستان اون رو تطبیقش دادیم. نگاه سهروردی هستش و ایشون نگاهشون نگاه اشراقگونه و سیاست نورانی هستش. به چه شکلی؟ به این صورت که ریاست حقیقی رو شایسته انوار قاهره میداند که بر ماسوا اشراف دارند. کسی که خودش نورانی نیست نمیتواند جامعه را نورانی بکند. باید شخص نورانی باشد تا بتواند جامعه را نورانی بکند. ایشون میفهمد ریاست نورانی، کسی که نورانی باشد میتواند ریاست باشد و بر اساس این ریاست نورانی هستش که میتوان معرفت را، تقوا را در تدبیر عمومی منتشر کرد و باعث شکوفایی معرفت و تقوا در جامعه بود. خب در پاکستان نیروهای علمای دینی حضور دارن، صوفیه حضور دارن، شبکه‌های مذهبی حضور دارن. اینها می توانستند بالقوه زمینه نوعی ریاست نورانی رو در پاکستان داشته باشند، در ساختار سیاسی پاکستان رو داشته باشند، اما اون چیزی که در عمل اتفاق افتاده این نیستش. در عمل بخشی از این نیروها درگیر منازعات فرقه‌ای شدن، منازعات فرقه‌ای شیعه و سنی شدن، درگیر منازعات قومی شدن، درگیر رقابت‌های سیاسی شدن و اون نیروی بالقوه بالفعل نشدش و اون ابزار و نیروی بالقوه‌ای که میتوانست باعث مشروعیت بخشی برای سیاست‌های، برای ساختار قدرت بشود، برای کنترل خشونت در پاکستان بشود، این اتفاق نیفتاده و این وضعیت رو میتونیم به قول سهروردی یک اصطلاحی به کار میبرن. این وضعیت کسوف انوار هستش، اون انوار سیاسی که باعث بود حاکم میشدن در پس پرده خورشید نور رفتند و باعث کسوف شدن در عالم سیاست، در حالی که یعنی میتونیم این تعبیر رو استفاده کنیم: شیاطین قدرت در لباس انوار دینی ظاهر شدند و بدین انسان جامعه را از اشراق حقیقی محروم کردند. این نتیجه عدم حکمرانی عقلا و انوار هستش بر جامعه. حالا میرسیم به نظریه ملا صدر. چند تا نظریه فلسفی ملا صدر رو میتونیم دخیل بدونیم در بحث اجتماعی و سیاسی. اولین نظریه اصالت وجود هستش و
مهمترینش نظریه حرکت جوهری ملا صدر هستش که جهان رو همیشه در حال شدن و تکامل مستمر میدوند. خب ایشون معتقد هستش که جوهر عالم به ویژه نفس انسانی و به تبع نفس این انسانی تمام این جامعه انسانی در مسیر صعود تشکیکی به سوی مراتب بالاتر وجود هستش. در این حالت داره در حال حرکت هستش و جامعه یک جامعه‌ای هستش در حرکت جوهری. خب حرکت جوهری، فرهنگ، اقتصاد، نهادهای مدنی، همه اینها رو شامل میشه و همه اینها رو صعود میدهد به مراتب بالاتر عقلانیت، عدالت و معنویت. اگری هم دارد، اگر که باز اون نیروی حاکم عقلانی باشد. خب این رو اگه بخوایم مشکلش رو بر اساس حرکت جوهری در پاکستان مطرح بکنیم، اینجوری میشه که مشکل پاکستان صرفاً کمبود قانون اسلامی نیستش. قانون اسلامی در پاکستان حاکم هستش، اما عدم توازن در حرکت جوهری زیرساخت‌های فرهنگی و اجتماعی باعث شده است که سنت‌های قبیله‌ای، ساختارهای طبقاتی و منافع قدرت‌های خارجی اینها باعث بشود که این جامعه اون حرکت جوهری لازم رو به سوی کمال و سعادت نداشته باشد و به اون مراتب بالاتر نرسد. و از اینکه به این تحلیل رسیدیم، حالا بخوایم تحلیل فرهنگی رو انجام بدیم که تحلیل فلسفی فرهنگ در پاکستان اتفاق بیفتاد. اگر استاد بخوام میتونه اینجا اگر نقدی نظری دارن ارائه بکنید باز نوبت رو. چشم. بخش سوم تحلیل فلسفی فرهنگ در پاکستان هستش. خب فرهنگ پاکستانی فرهنگ ترکیبی هستش. خب عناصر اسلامی درش دخیل هستش، عناصر فرهنگی هندی، ایرانی، پشتونی، حتی بریتانیایی، حتی در قالب زبان اردو، پنجابی، سندی، پشتو، بلوچی، همه اینها سنت صوفیانه که در پاکستان هستش، سنت عرفی که در پاکستان هستش، سنت مدرنی که در پاکستان ظاهر شده، همه اینها در فرهنگ پاکستان مؤثر هستند. خب میتونیم بگیم که در پاکستان تشکیک در فرهنگ وجود دارد، به این شکل که مراتب و ظهورات متعددی در پاکستان هستش که اگر به غایت توحیدی جهت داده شوند، وحدت در عین کثرت میتواند متحقق بشود، اما در عمل این اتفاق متاسفانه نیفتاده. سیاست رسمی پاکستان گاه کوشیده با تکیه افراطی بر اسلام و زبان اردو نوع یکسانسازی فرهنگی ایجاد کند که نتیجه آن مقاومت‌های قومی و زبانی و تعمیق شکاف‌های هویتی شده است. بعضیا بر اون هویت فرهنگیشون، قومیشون تأکید کردن، باعث شدن که به اون سمت توحیدی، جامعه توحیدی حرکت نکنن. بعضیا به اون هویت سیاسیشون یا اجتماعیشون، اون بحث زبانیشون تاکید کردن، باعث شدن که اون هویت توحیدی شکوفا نشه، در جامعه پاکستان اعمال نشه. خب اون وحدت حقیقی نتیجه نفی کثرت نیستش. ما این کثرات رو نافی نیستیم که کثرت فرهنگی هستش، کثرت زبانی هستش، کثرت قومیت هستش، این کثرت ها رو نافی نیستیم، اما وحدت حقیقی ثمره به رسمیت شناختن مراتب وجودی فرهنگ‌ها هستش و جهت دادن اونها به سمت حقیقت واحد. اگر این اتفاق می افتاد، این جامعه شکوفا می شدش، اما متاسفانه این اتفاق نیفتاده است. اون وحدت حقیقی در جامعه پاکستان حاکم نشده. در پاکستان اسلام در پاکستان به عنوان یک قالب فقهی سنتی در کنار شکل صوفیانه هم دارد و به شکل اسلام سیاسی هم ظاهر شده است. یعنی یک اسلامی که 100% در سیاست دخالت می‌کند و یک اسلامی که کاملا گوشه‌گیر هستش و هیچ دخالتی در سیاست ندارد. به هر دو شکلش در پاکستان ظاهر شده استش. مثلا خانقاه‌هایی وجود دارد، زیارتگاه‌هایی وجود دارد، سنت‌های صوفیانه‌ای وجود دارد از یک طرف، از طرف دیگر جنبش‌های سلفی و جهادی، اینها در بستر منازعه‌ای که حالا با افغانستان داشتن، با یا قرائت‌های خشنی که از اسلام وجود داره، اینها اومدن در اسلام دخالت کردن. خب اینها با هم در تصادم بودن، در منازعه بودن، باعث شدن که اون روح عرفانی و اشراقی در پاکستان رشد نداشته باشد و شکوفا نشود. خب علاوه بر اینها مواجهه با مدرنیته، اسلام پاکستانی در مواجهه با مدرنیته دچار دوگانگی شده. بخشی از نخبگان شهری و دانشگاهی رفتن به سوی سکولاریسم و لیبرالیسم، در حالی که بخشی دیگر
کاملا تمام قد وایسادن جلوی اون و اسلام سیاسی و اجرای شریعت رو بهش تاکید داشتن، میگفتن فقط شریعت بهش عمل بشود و عدم رضایت داشتن از دخالت‌های سکولاریسم و این مکاتب فکری غربی. در حالی که اگه بخوایم از منظر فلسفه اسلام ببینیمش، این شکاف رو میتونیم ناشی از فقدان حکمت جامع بدونیم، که حکمت متعالیه‌ای که بتواند عقل فلسفی، وحی و تجربه تاریخی را در دستگاهی واحد تلفیق بکند و یک راه حلی فراتر از این تقابل سکولاریسم و شریعتگرایی رو مطرح بکند. این اتفاق نیفتاده در پاکستان. یا رفتن به سوی سکولاریسم و لیبرالیسم یا رفتن به سوی شریعتگرایی محض، که این اتفاق اون حکمت جامع وجود نداشته که این اتفاق صورت بپذیره در پاکستان. این بحث تحلیل فرهنگی پاکستان. در بحث تحلیل سیاسی پاکستان به این شکل میشه مطرح کردش که ساختار قدرت در پاکستان یک ساختار سیاسی که در پاکستان هستش، در اون نقش ارتش خیلی پررنگ هستش. حالا علاوه بر نقش ارتش، مداخلات مکرر نظامیان در سیاست داخلی، در سیاست خارجی، اینا صورت میپذیرد و در دوره‌های مختلف کودتاها صورت پذیرفته، حکومت‌های نظامی اتفاق افتاده، دموکراسی پارلمانی قطع یا محدود شده و به گونه‌ای میتونیم بگیم، حالا این اصطلاح داریم به کار میبریم، شاید خوشایند خیلی‌ها نباشه، دولت دوگانه در پاکستان اتفاق افتاده، متشکل از یک ساختار رسمی و یک قدرت واقعی نظامی پشت صحنه که باعث شده دولت دوگانه عملاً روی کار بیادش. خب حالا اگه بخوایم از لحاظ فلسفی بهش نگاه بکنیم، به این شکل میشد که از منظر فارابی مشروعیت ریاست مدینه در گرو اتصال به عقل فعال هستش. اون کسی که حاکم مدینه فاضل هستش باید به اون عقل فعال متصل باشد و هدایت جامعه رو داشته باشد به سوی سعادت، نه صرفاً توانایی در حفظ نظم و امنیت یا کسب قدرت از طریق قهری، که کارهایی که نظامی به صورت نظامی صورت می‌پذیره اون کسب قدرت از طریق قهری هستش. خب پس میتونیم نتیجه بگیریم، نتیجه منطقیش به این صورت خواهد بود که غلبه منطقی امنیتی و نظامی بر سیاست در پاکستان نوعی سقوط از مرتبه ریاست فاضله به ریاست قهریه هستش. این وضعیت زمینه گسترش فساد رو، بی‌اعتمادی عمومی رو، ضعف نهادهای مدنی رو در پاکستان منجر شده هستش. علاوه بر این، قانون اساسی در پاکستان اسلام را دین رسمی اعلام کرده و اصولی درباره نقش شریعت در قانونگذاری و حاکمیت وضع موجود قرار داده استش، اما ساختار کلی نظام مبتنی بر دموکراسی پارلمانی هستش و انتخابات منظم هستش. این ترکیب در سطح نظری میتونه فضایی برای تحقق جمهوریت و اسلامیت توامان داشته باشد که هم رأیگیری داریم، انتخابات پارلمانی، دموکراسی پارلمانی وجود دارد، از طرفی هم اسلام رو دین رسمی قرار داده، اما در عمل این باز اتفاق نیفتاده. چرا؟ تعارض‌های متعددی بین خود اون خواست‌های دموکراتیک و ملاحظات شریعت‌گرایانه هستش. یعنی کسی که خواسته شریعت رو در جامعه اجرا بکند با کسی که اون خواست‌های دموکراتیک رو دارد. بعضی وقتها مثال می‌زنم، بحث حجاب، با خواست‌های دموکراتیک گفتن حجاب رو دوباره، کما اینکه حالا در ایران مطرح است، حجاب رو به رأی بذارید، در حالی که این کاملا خلاف اون ملاحظات شریعت‌گرایانه هستش. یا منافع قدرت‌های نظامی و اقتصادی باعث شده است که عملاً اون جمهوریت و اسلامیت در پاکستان، اگرچه شعار پاکستان هستش، اگرچه ما اقرار و میگیم که در پاکستان جمهوری اسلامی هستش، اما در عمل اتفاق نیفتاد. از منظر فلسفه اسلامی، دموکراسی فی نفسه نه مطلوب مطلق هستش و نه مذموم مطلق هستش. ما این دموکراسی رو 100% نه قبول میکنیم نه 100% ردش میکنیم، بلکه ارزش دموکراسی اون زمانی هستش که تابع غایت و محتوای ارزشی باشد. اگر غایت رو اون دموکراسی محقق میکند، با ارزش هستش. اگر نه غایت رو محقق نمیکند بلکه حتی مخالف غایت هستش، باعث میشد اینجا ضد ارزش باشد اون دموکراسی. خب وضع پاکستان با توجه به تجربه احزاب فاسدی که در پاکستان هستش، نفوذ پول و قبیله‌ای که در انتخابات پاکستان اتفاق میافتاد، نقش پشت پرده ارتش بیش از آن که به دموکراسی نزدیک بشود، باعث شده که حتی مدینه متلون، نه مدینه فاضله، نه مدینه واحد،
بلکه مدینه‌ای با رنگ‌های مختلف سیاسی، مدینه‌ای با رنگ‌های مختلف اقشار تفکرهای مختلف مکاتب فکری داشته باشید در اونها، که در غایتش باعث شده از تعارض و ناپایداری در جامعه حاکم می‌شود. این سیاست خارجی پاکستان رو هم میتونیم در متأثر از هند هستش، از افغانستان هستش، از چین و حتی به طور خاص به طور ویژه از ایالات متحده آمریکا هستش. به شدت متأثر هستش از اونها و منازعات امنیتی که در جامعه اتفاق میافتد، منازعاتی که اتفاق میافتد، منازعه کشمیری که از نمونه هاشه. خب اینها باعث میشه، این نشون میده که سیاست خارجی پاکستان مستقل نیست، تابع سیاست‌های خارجی کشورهای دیگه هستش. در واقع میتونیم بگیم که ادعای نقش آفرینی به عنوان دژ هسته‌ای جهان اسلام، خب این ادعا رو پاکستان دارد که دو تا ادعا دارد که اون رو مطرح می‌کنیم. اولش این هستش که پاکستان این ادعا رو دارد که دژ هسته‌ای جهان اسلام هستش. هر جا تنها کشور اسلامی که بمب اتم داره، هر کدوم از کشورهای اسلامی با کسی مشکل داشتن با ما بگن، ما بمب اتم رو ازش استفاده می‌کنیم، به اون دشمنمون اسلام میزنیم، چه عربستان باشه چه ایران باشه. حالا اینو ادعا میکنند. اگر در سیاست خارجیشون مستقل باشن این ادعا رو دارن که ما این بمب اتم رو، دژ هسته‌ای رو برای همین داریم که این دژ هسته‌ای فقط برای پاکستان نیست، برای عالم اسلام هستش. خب این ادعا رو از یک طرف دارن، از طرف دیگر وابستگی مالی دارن، وابستگی نظامی دارن به قدرت‌های بزرگ. این باعث میشه که اون استقلالشون از بین بره، دیگه مستقلا نتونن تصمیم گیری بکنن و باعث شده یه نوع دوگانگی در هویت خارجی برای پاکستان اتفاق بیفته. از منظر حکمت اسلامی که بخوایم نگاهش بکنیم به این شکل میشد که امت اسلامی باید بر اساس اخوت ایمانی اولا عدالت بین المللی ثانیاً سامان پیدا بکند، نه بر محور منازعات قومی و رقابت‌های ژئوپلیتیک که بگیم که حالا چون ایران رو مثلا کسی اسرائیلی بهش حمله کرده من بیام بهش کمک بکنم. نه، اگر به ایرانی یا عربستانی کشور دیگری ادعای کمک رو حداقل داره پاکستان، بر اساس اون اخوت ایمانی هستش، بر اساس اون عدالت بین المللی هستش که در پاکستان اتفاق میفته. هنگامی که سیاست خارجی پاکستان بیش از آن که بر اصول ثابت عدل و حکمت استوار باشد، تابع ملاحظات کوتاه مدت امنیتی و ائتلاف‌های متغیر قدرت‌های بزرگ باشد، در واقع از مدار امت حکیمانه خارج شده و به منطق ملت مضطرب فرو کاسته می شود. اگر اون مداخله ها صورت بپذیرد، خب این امت حکیمانه نخواهد بود و ملتی مضطرب خواهد شد. این نگاه فلسفی. حالا میرسیم به نگاه اجتماعی در پاکستان که نگاه اجتماعی در پاکستان به چه نحوی هستش؟ نگاه اجتماعی در پاکستان به این نحو هستش که اجتماع پاکستان اجتماع مدنی و طبقات اجتماعی مختلف در پاکستان حاکم هستند. طبقات اجتماعی در پاکستان در واقع غوغا میکنه به این نحو که اختلاف طبقاتی در پاکستان بسیار زیاد هستش. شکاف طبقاتی حتی میتونیم بگیم، نه باید بگیم اختلاف طبقاتی، به قدری زیاد هستش، به قدری اون طبقه ثروتمند و مرفه و زمیندار و تاجر اختلاف دارد با طبقه فقیر که میتونیم از اصطلاح شکاف طبقاتی استفاده کنیم. در حالی که ملا صدرا توی فلسفه اسلامی بحث عدالت رو که مطرح میکنن، عدالت یعنی وضع کل شیء فی موضعه رو اگر در نظر بگیریم، حداقلش این هستش که این اتفاق به این نحو میافتاد که هر کسی بر اندازه‌ای که حداقل حقش هست به اون میرسید. این اتفاق نیفتاده. در حالی که ادعا، حالا ایدئولوژی که در پاکستان مطرح می شود، ایدئولوژی برابری هستش. سه تا اصل مهم رو اونجا برای ایدئولوژی پاکستان مطرح میکنن. یکی برابری، عدالت اجتماعی و رفع فقر. متاسفانه هیچ کدوم از این سه تا در پاکستان واقعیت میدانی اگه بخوایم بگیم اتفاق نیفتاده. مناطقی داریم که بسیار محروم هستن، مناطق روستایی، حاشیه‌نشین شهری و دسترسی ها به آموزش، به بهداشت اصلا مساوی نیستش، برابری و عدالت در اونجا وجود نداره. از منظر حکمت متعالی اگه بخوایم نگاه کنیم، این شکاف صرفا اقتصادی نیستش، بلکه نشانه تفاوت در مراتب وجودی انسان ها هستش، از حیث معرفت، از حیث فضیلت، از حیث امکانات رشدی. و تا زمانی که سیاست های عمومی به وسیله ارتقای مراتب وجودی محرومان اتفاق نیفتاد در بحث آموزش، در بحث بهداشت، در بحث توانمندی،
این سخن گفتن که بگیم جامعه پاکستان جامعه اسلامی عادلی هستش صرفاً شعار خواهد بود. تو بحث زن و خانواده‌ام شرایط پاکستان بسیار ویژه هستش، حالا از این جهت که تمام شبه قاره تقریبا ساختاری پدرسالاران اونجا وجود حاکم هستش و این ساختار پدرسالارانه در کنار برداشت‌های سختگیرانه از شریعت باعث شده است که مشارکت اجتماعی و سیاسی زنان بسیار محدود بشود. حالا اینو بازش نمی‌کنم، به همین حد اکتفا می‌کنیم، در حالی که توی الان از اون طرفش هم داریم این اتفاق توی شهرهای کوچک، تو روستاها اتفاق افتاده. از اون طرف شهرهای بزرگ زنان توی بحث آموزش عالی شرکت میکنن، بحث اشتغال دارن، سیاست دارن، دخالت دارن. خب این اتفاقات اختلاف، باز اینجا هم شکاف هستش، شکاف طبقاتی بین در واقع نگاهی که به خانواده هستش، نگاهی که به تحولات اجتماعی هستش، نگاهی که به زن دارند، در اینجا هم شکاف وجود دارد. خب این جایگاه زن در پاکستان میان سنت‌های قبیلی و نقش‌های دینی و الزامات مدرنیته یک دوچار تنش شده، یک تنش مستمر. فلسفه، نگاهی که فلسفه داره به این شکل هستش که انسانیت رو ملاک رو روح انسان میدونه، نه جنس زن یا جنس مرد. هیچ کدوم باعث فوقیت یکی بر دیگری نیستش و از سطح مدینه قبیله‌ای به سمت مدینه عقلانی و عادلانه، این نگاهی هستش که فلسفه اسلامی داره. چون پاکستان خیلی این نگاه قومیتی و قبیله‌ای درش زیاد هستش، این فلسفه قائل بر این هستش که این نگاه باید پیشرفت بکند، اون حرکت جوهری رو داشته باشد به سمت مدینه عاقلانه و عادلانه و گذار از نگاه ابزاری و مالکانه به زن به سمت نگاه به زن به صورت یک عنصر فعال، عاقل و مختار در حیات جمعی هستش که این اتفاق باید بیفتد، نیفتاده و باید بیفتد. حالا میرسیم به اون بخش جذابش که متفکران اسلامی پاکستان هستن. دو تا متفکر به طور خاص، اقبال لاهوری و متفکر دیگرمون فضل الرحمن، این دو متفکر رو حالا خاطر نشان خواهیم کردش. اقبال لاهوری از مهمترین کسانی بود که باعث الهام بخشی برای ایده پاکستان، برای تشکیل کشور پاکستان، خودشون ندیدن که تشکیل کشور پاکستان رو، اما ایده تشکیل پاکستان رو ایشون دادند. وقتی پاکستان تشکیل شد ایشون در قید حیات نبودن، اما در آثارشون، به ویژه در اون اثرشون بازسازی اندیشه دینی در اسلام، این کوشیدن که تصویری پویا از اسلام به عنوان نیروی محرک تمدن و سیاست رو ارائه بکنه. اقبال با تاکید بر مفهوم خودی، حالا بسیار نظریه معروفی است در پاکستان، نظریه مفهوم خودی و ضرورت احیای فعالانه روحیه دینی در عرصه اجتماع، سعی کردن که مسلمانان تمام شبه قاره رو یک هویت مستقل سیاسی و فرهنگی رو اینها باز بیابند و در خودشون در واقع ایجاد بکنن، باز بیابند و اون مسلمان نقش آفرین باشن در جامعه. اقبال در تلاش بوده برای پیوند دادن بین سنت عرفانی و اشراقی با دستاوردهای فلسفه جدید و علوم تجربی که به نوعی میتونیم بهش بگیم که حکمت متعالیه معاصر رو ایشون برای پاکستان در نظر داشته که پیاده بشه، که متاسفانه تا این جامعه در حال حرکت باشه، در جامعه پویا باشه، که اتفاق نیفتاد. این از اقبال لاهوری. فضل الرحمن دیگر اندیشمنده که بسیار موثر هستش در پاکستان، یک شخصیت متفکر برجسته پاکستانی هستش. در نیمه دوم قرن 20 میلادی زندگی می‌کرده. ایشون یه تفسیر نوعی از قرآن و سنت ارائه داده که با این تفسیرش خواسته اقتضاعات دولت مدرن و نیازهای جامعه معاصر باش سازگار باشند. یک سری اقتضاعات دولت مدرن داره و جامعه یه سری نیازها جامعه داره، این رو آورده قرآن و سنت رو یه تفسیر جدیدی کرده که با این اقتضاعات سازگاری داشته باشه. خب ایشون تلاشی که کرده، بسیاری از اسلامگراها، اون سنتگراها میتونیم بگیم، سنتگراها با ایشون مخالفت کردن، اون شریعت پایبند بودن و معتقد بودن که این بازاندیشی دولت اسلامی رو یا به استبداد دینی یا به سکولاریسم عملی تن میدن. لذا اینها مخالفت کردن با این تفسیر نوعی که فضل الرحمن مطرح کرده بود. خب اگه بخوایم این رو در چارچوب فلسفه اسلامی بهش نگاه بکنیم، کوشش فضل الرحمن رو میتونیم امتداد سنت عقلگرایی فارابی و ابن سینا بدونیم
به این شکل که ایشون سعی کرده بین عقل و وحی و فلسفه و شریعت یک نوع هماهنگی ایجاد کنه، یک نوع جمع ایجاد بکند و شکست نهادی این پروژه در پاکستان به این شکل بوده است که نشانه از تعارض ساختاری میان حکمت و فقه سیاسی سنتی باعث شده است که این پروژه فضل الرحمن به شکست بخورد و اون کامیابی که ایشون مد نظرش بوده باعث پویایی بشود اتفاق نیفتاد. ما به این معنا نیست که تمامی آرا و تفسیراتی که ایشون از قرآن و سنت بیان میکنه درست بوده، نه، سعیش این بوده که سازگاری ایجاد بکند، هرچند گاهن نظریات نادرستی رو هم دخیل کرده در این قالب. خب پس فاصله‌ای که میان الگوی نظری مدینه فاضله و واقعیت پاکستان وجود دارد، نه صرفاً در سطح نهادهای سیاسی بلکه در سطح غایات، اولا در سطح فرهنگ ثانیاً و در سطح عدالت اجتماعی ثالثاً اتفاق افتاده استش و این رو ما به این شکل میتونیم بگیم که بر اساس نظریه حرکت جوهری هیچ جامعه‌ای در مرتبه از توسعه یا انحطاط متوقف نمیشود، همه در حال حرکتند. مهم این استش که ظرفیت هایی که برای صعود هستش در مراتب وجودی اینها رو فعال بکنیم. اون ظرفیت ها چی هستش؟ اولا جمعیت جوان، دوما سنت های عمیق صوفیانه که در پاکستان هستش، اینها باعث رشد می شود. سوما میراث فکری اقبال فضل الرحمن، اون میراثی رو که درست هستش. چهارما تجربه دموکراسی انتخاباتی، اینها باعث فعالیت و شکوفایی این حرکت جوهری به سوی کمال خواهد شد. اینها حالا راه حل هایی است که به نظر میرسد و ارائه شده استش. اما جهت این حرکت وابسته استش به این استش که آیا نخبگان فکری و سیاسی به سوی نوعی حکمت جامع که هم عقل و هم وحی و هم تجربه تاریخی تلفیقی از اینها باشد، آیا به این سمت حرکت میکنند یا نه همچنان به دوگانه سکولاریسم و اسلامگرایی یا سکولاریسم و شریعتگرایی محض ادامه میدن، یا بتونیم بگیم اینجوری نظامیت و مدنیت یا قومیت و مدنیت ادامه میدن. اگر همون راه ادامه پیدا بکند، خب این جامعه اون روند صعودی رو نخواهد داشت. از منظر حکمت متعالیه گذار از دوگانه سکولاریسم و اسلامگرایی مستلزم عروج در مراتب ادراکی و اراده جمعی هستش، یعنی تربیت نسلی که بتواند در سطح عقل بالفعل نه صرفا خیال و عادت درباره سرنوشت خیش بیاندیشد و حرکت بکند. این اتفاق باید بیفته تا اون حرکت و پویایی در جامعه اتفاق بیفته. ما بخش هشتم و بخش پایانی که خواهیم داشت نقد و بررسی وضعیت موجود هستش که بر اساس مبانی حکمت اسلامی این وضعیت موجود رو چگونه میتونیم نقد و بررسی داشته باشیم. اولین نقدی که وارد میکنیم نقد ایدئولوژیک هستش. پاکستان بر اساس ایدئولوژی که اسلامی که صرفاً اون اسلام حاکم بشود از هند جدا شد، یعنی تبدیل دین به مجموعه‌ای از شعارها و هویت‌های سیاسی که بیش از آن که در خدمت تهذیب نفس و تحقق عدالت باشد، در خدمت بسیج توده‌ها و مشروعیت بخشی به قدرت قرار گرفت. در واقع اون اصطلاحی که دین افیون ملت‌ها، این دین اسلام که باعث تشکیل پاکستان شده است رو به عنوان افیون استفاده کردن برای حاکمیت قدرت نامیمونشون بر جامعه پاکستان و اون حاکمیت تهذیب نفسی که انسان سازی که باید در اتفاق می افتاد و تحقق عدالتی که باید اتفاق می افتاد در پاکستان عملا اتفاق نیفتاده استش. از منظر ملا صدرا چنین دینی فاقد عمق وجودی هستش و نمیتواند حرکت جوهری جامعه را به سوی کمال هدایت بکند، چرا که در سطح عوارض و ظواهر متوقف شده و از نفوذ به باطن انسانها و ساختار اجتماعیش باز مونده استش. لذا یکی از شروط اساسی اصلاح وضعیت پاکستان گذار از اسلام شعاری به اسلام حکمی هستش که اسلام حکمی در جامعه پاکستان حاکم بشود. این نقد ایدئولوژیک هستش. دومین نقد ما نقد فقدان حکمت هستش در ساختار قدرت. نخبگانی که در جامعه پاکستان حاکم هستند بیشتر اون ساختار قدرتی رو که اصلا درش حکمت و مصلح بودن مطرح نیستش، بیشتر نقش قومی و قبیله‌ای و
حتی اون احزاب سیاسی مطرح هستش. اونها مطرح بوده برای اینکه یک کسی در پاکستان قدرتمند باشد و غلبه منطق امنیتی، منطق کوتاه مدت سیاسی و مداخلات خارجی بوده، نه اینکه منطق حکمت و مصلحت. در حالی که توی سنت اسلامی حکیمی که حاکم بر جامعه هستش یه حکیم عادلی هستش که علاوه بر فقه دارای عدالت و تدبیر و حکمت هستش. خب این چنین حاکمی رو پاکستان به خودش ندیده تا حالا. در واقعیت پاکستان ترکیبی از نظامیان، سیاستمداران سنتی، زمینداران و تاجداران بزرگ و ساختار قدرت هستش که اینها تشکیل دهنده واقعیت پاکستان هستند و حوزه دین عمدتاً در سطح مشروعیت بخشی به همینا استفاده شده. دین رو استفاده کردن، دین رو به عنوان یک ابزاری دونستند برای مشروعیت بخشی به ساختار قدرت خودشون. در واقع یک گسستی میان حکمت و حکومت وجود داشته. حکومتی که در اون باید پیوند داشته باشه با حکمت، اون پیوند برقرار نشده و حتی باعث گسست و جدایی شده هستش. حالا نتیجه گیری کلی اگه بخوایم بگیریم از پاکستان و این تحلیلی که اتفاق افتاد، وضعیت پاکستان رو میتوان در چارچوب فلسفه اسلامی به ویژه با استفاده از مفاهیم فارابی، ابن سینا، سهروردی، ملاصدا به این شکل مطرح کرد که جامعه‌ای در تنش میان صورت اسلامی و ماده متکثر اجتماعی. یک جامعه‌ای به این شکل بوده استش که ایدئولوژی دو ملت در مقام صورت تأسیس شده استش، اما کوششی که اتفاق افتاده استش این اسلام به معنای واقعی در پاکستان حاکم نشده استش. غایت نظام بیش از آن که سعادت عقلی و معنوی باشد، ترکیبی متعارض از امنیت، هویت و منافع گروهی بوده است و ریاست سیاسی نیز به جای اتصال به عقل و حکمت عمدتاً تابع ملاحظات قدرت و ارتش بوده استش. اسلام صرفاً در سطح شعار باقی مونده است و قانون اساسی حاضر است، اما در عمق فرهنگی و عدالت اجتماعی نتوانسته است وحدتی متناسب با حکمت اسلامی ایجاد بکند. اگر بخوایم این یک نوآوری برای این پژوهش مطرح بکنیم، این ایده استش که هستی شناسی سیاسی پاکستان بر اساس حکمت متعالیه، بشه نحوی به این نحو که پاکستان نه صرفاً مجموعی از رخدادهای سیاسی یا شاخصهای متوسعه، بلکه موجودی دارای مراتب وجودی و در حال حرکت جوهری هستش که میتواند با توازن بخشی میان صورت اسلامی و ماده اجتماعی و با پیوند درباره حکمت و حاکمیت به مرتبه بالاتری از عدالت و عقلانیت و معنویت نزدیک بشود. بر این اساسش هستش که ما میتوانیم این مفاهیم خاص حکمت متعالیه رو، مثلا تشکیک در وجود رو، اتحاد عقل و عاقل و معقول رو، حرکت جوهری رو، اینها رو در جامعه پاکستان، در سیاست گذاری‌های عمومی، آموزشی و عدالت اجتماعی در پاکستان حاکم بکنیم و یک برنامه‌ریزی منسجمی رو عملاً اجرا بکنیم تا اون حرکت جوهری به سوی کمال اتفاق بیفتد و اون جامعه مترقی و اون مدینه فاضله برای پاکستان اتفاق بیفتد. این خلاصه‌ای بود از مطالبی رو که در خصوص اون تأثیر فلسفی پاکستان بر فرهنگ، سیاست و جامعه پاکستان مطرح شد. انشاءالله که استاد محترم اصلاح بفرمایید. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین. خوشحالم که چنین گفتگوی علمی و عالمانه شکل گرفته. یعنی خیلی خوشحالم وقتی این حاج آقای مهدوی تماس گرفتن و گفتن که با این موضوع میخوایم یه نشست علمی برگزار کنیم و یه نقد و بررسی داشته باشیم. خیلی خوشحال شدم، چون تا حالا ما تقریبا 20 سال هست در حوزه علمی قم هستیم، ولی این موضوعات رو کسی توجه نداره. کار میکنن، مطالعاتی دارن، طلابی هستن، استعداد هم داریم، ولی این موضوعات در اولویات نیست یا ترجیح
نداده میشه. مشکلات این چنینی هست، ولی خوشحالیم که حالا شما بزرگواران و آقای مهدوی زحمت فرمودن که این موضوع خیلی مهم رو محور قرار دادن و بحث شده. راستش اگر مطالبی که در این نشست بیان شده است اگر نگاه بکنیم، هر مطلب یک نشست یا چند نشست لازم داره. یعنی این مطالب خیلی کلی بود، مطالب خیلی ارزشمند ولی مطالب کلی بودن و هر مطلب نیاز به جزئیات بیشتر، تحقیق بیشتر و نقد و بررسی دقیقتر لازم داره که در این نشست کوتاه دیگه اصلا امکانش نیست که انجام بدیم. در این نشست که مطالبی مطرح شده مطالب کلی هست، به خاطر همین در مطالب کلی زیاد نقد و بررسی هم نمیشه، چون مطالبی هستن که مورد قبول مثلا بعضی وقتها قرار میگیرن، بعضی وقت اختلافی که یا نیاز به اصلاحی اگر باشه زیاد در جزئیات، راه حل‌ها، پیشنهاداتی که در یه بحرانی اگر در جامعه وجود داره اون رو اگر میخوایم اصلاح بکنیم اونجا اظهار نظر خیلی جدیتر مطرح میشه و نقش پیدا میکنه. به خاطر همین منم زیاد نقد ندارم در این زمینه، چون مطالبی که ایشون فرمودن این مطالب قبول دارم. یک مشکلات جدی فکری فرهنگی در هر میدان وجود داره، باید این رو تک تک رو مورد ملاحظه قرار بدیم و بحث بکنیم و بعد تحلیل بکنیم. از این لحاظ که این موضوع خیلی اهم هست فقط یک جمله عرض بکنم. شما بزرگواران هم ناظر هستید و اینجا طلابی که میان برای اون هم برنامه اجرا میشه. یه بحثی از اوائل انقلاب مطرح هست، صدور انقلاب. این بحث وقتی صدور انقلاب مطرح شد، این اصطلاح و این بحث در کشورهای مختلف مطرح شده، بحث شده، ولی نحوه صدور انقلاب و معرفی انقلاب یا انقلاب اسلامی یا نظام اسلامی اصلا کار نشده. به خاطر همین صدور انقلاب یه حساسیتی ایجاد کرد در کشورهای مختلف که تبعاتش رو در مدت طولانی ما داریم نگاه میکنیم. ولی اگر اینجوری بحث رو مطرح میکردن، به طلبه ها مثلا میدان میدادن، مثلا طلبه ها هم نگاه میکردن فلسفه اسلامی که میخوندن، مثلا اینجوری می آمدن بحث ها رو میگرفتن، از لحاظ فلسفی تحلیل میکردن، نتیجه همونو میداد که ما میخوایم. مثلا الان فارابی که ولایت فقیه رو که اونجوری مطرح نکرده، ولی مدینه فاضله فارابی رو که بحث میکنیم نتیجه همون میشه. یا مثلا ابن سینا که حکمت عملی بحث کرده و اونجا هم مدینه فاضله رو بحث کرده، همون نتیجه میشه. و اصولی که در اونجا مطرح هست یعنی حساسیت مذهبی هم ایجاد نمیکنه، یعنی حساسیت سیاسی و یه چیز دیگه ای هست، یعنی مذهبی هم حساس نمیشن. اصول چون کلی هستن، عقلی هستن. من که از این موضوع خیلی استقبال میکنم و خیلی یعنی تبریک عرض میکنم که شما یه زحمت مضاعف کشیدی که واقعا اگر این ادامه پیدا کنه و شما بزرگواران هم این رو تشویق بکنید، ما یک کتاب مثلا میتونیم بنویسیم و یک نوآوری خیلی نوآوری خیلی نوآور است در زبان اردو. مثلا یک عنوان اینجوری نوشته بشه ما اصلا نداریم در تاریخ پاکستان، حد اقل در زبان اردو. یه بحث دیگه که ایشون شگاف و گسست بین نظریه و عمل
این رو مطرح کرده. اینم از لحاظ ریشه ای اگر بحث کنیم همینه که مثلا نوشتن که آیین پاکستان اسلام محور هست، ولی نمیدانن که اسلام محوری یعنی چی. معمولا وقتی ما میگیم که یه چیز اسلامی باشه، مثلا در ایران هم بحث هست اینطوری، مثلا میگن که اقتصاد اسلامی، مثلا میگن که تعلیم و تربیت اسلامی، ولی مطالبی که مطرح میکنن مال دیگران هست و ما مثلا اسلام سازی میکنیم، مثلا یه چند تا روایت میذاریم و اینجا. شما اگر مثلا پاکستان رو نگاه بکنی، اونهایی که مؤثرن و تصمیم میگیرن وقتی اونا میگن که اسلامی باشه، اونا مثلا یک مطالب اسلامی میذارن، مثلا چی دینیات رو چی میگن تو فارسی این دینیات رو، تعلیمات دینی، معارف اسلامی، مثلا یه چند تا کتاب، یعنی دانشگاه هم هست چند تا واحد معارف اسلامی میذارن یه دانشگاه میشه دانشگاه اسلامی. مثلا مشکل اینجاست که ما اون اسلام محوری رو نتونستیم معرفی بکنیم و اونهایی که در پاکستان مؤثر هستند اون هم دقیق متوجه نبودن یا نشدن یا نخواستند. یعنی این اسلام محوری چی هست؟ به خاطر همین تضاد مطرح هست. در آیین نوشته که اسلام محوری، ولی در عمل همه چیز ضد اسلام داره اجرا میشه. یه بحث اینجوری بود. یک نکته قابل توجه این هست که ما الان داریم از ظرفیت فلسفه اسلامی استفاده میکنیم برای تحلیل وضعیت پاکستان و راه حل برای بحران هایی که در پاکستان مطرح هست. مشکل جدی که ما داریم در منطقه پاکستان، مثلا در کشور پاکستان، اینه که فلسفه اسلامی رو قبول ندارن. اونایی که در سطح دانشگاه هستن که اصلا بلد نیستن که فلسفه اسلامی یعنی چی، اصلا خونده نمیشه تو دانشگاه ها. فلسفه اسلامی رو تو علم کلام تدریس میکنن، درسته؟ یا فلسفه اسلامی رو که اگر مطرح بکنن، حد اکثر بحث که مطرح میکنن فقط فارابی و ابن سینا است و ابن رشد. یا غزالی رو مطرح میکنن که ما میدونیم که غزالی چه تطوراتی داشته. بعضی وقتا اگر زیاد هم مثلا کار بکنن به خواجه نصیر میرسن، خواجه نصیرالدین طوسی، مثلا ملا صدرا اونجا در سطح دانشگاه اصلا مطرح نیست. یه مشکلی این چنانی هم داریم. یه مشکلی در مذهبی ها هم داریم که خیلی مؤثرن و خیلی مؤسسات بزرگ دارن و طلاب زیادی دارن. اونجا فلسفه اسلامی دیگه عملا تدریس نمیشه. مثلا ابن سینا و فارابی و ملا صدرا، مثلا دیوبندی ها در نصاب علمیشون ملا صدرا رو گذاشته بودن، ولی در حد شرحی که ایشون بر هدایه اثیریه داره، فقط در اون حد. مطالعاتی بعضی وقتا بعضی دارن در باره ملا صدرا، ولی از لحاظ آموزشی خیلی کم است. بس یه مشکل جدی که ما در پیش داریم و اینه که ما وقتی میخوایم وضعیت پاکستان رو با تاکید بر ظرفیت فلسفه اسلامی صحبت بکنیم، مطالبی یعنی اونجا اجنبی شاید دیده بشه، مثلا این چجوری هست و چی هست. این باید یه کمی بیشتر کار میخواد از طرف ما که ما این فلسفه اسلامی رو با ظرفیت‌های امتدادی، نه ظرفیت‌های نظری فقط. تا حالا در ایران هم ما دیدیم، ما مثلا حالا شما بزرگوار هستید، شاید تجربه دیگه هم داشته باشی، ما پیش هر کسی درس فلسفه خوندیم، هیچ کس امتداد فلسفه رو نگفته. همین چند سال پیش این نهضت شروع شد، تقریبا فکر کنم شاید 15-20 سال شده که این
عمرش هست که امتداد فلسفه اسلامی رو بحث رو شروع کردن و داره بحث ها رو انجام میشه، ولی در زبان اردو امتداد اصلا فلسفه اسلامی که مطرح نبوده از سطح نظری، ولی در سطح عملی که در امتداد صحبت بشه دیگه. من همین به خاطر همین گفتن این اولین نشستی هست که در امتداد فلسفه اسلامی با تاکید بر وضعیت پاکستان اینجا مطرح شده. اینم اگر در برنامه‌های خودتون اگر بذارید خیلی بحث‌های جدی‌تر مطرح میشه و اون رسالتی که این مؤسسه داره با کوتاه مدت، یعنی واقعا خیلی مطالبی دقیق منتقل میشه و مفید واقع میشه. یه چند تا چیز صحبت شما بود، میخوام یه تذکر بدم بعد 2-3 دقیقه دیگه تمام. در صحبت هایتون فرمودید که جدایی بنگلادیش اگر اسلام محوری بود چرا جدا شد؟ فکر کنم اینجا شاید یه مغالطه رخ داده که جدایی بنگلادیش از اول سیاسی بوده، اصلا با ایدئولوژیک اصلا ربطی نداشته. مثلا بنگلادیشی ها مثلا اگر تحلیل بکنی که اینا چرا جدا شده، هیچ جا مثلا شما پیدا نمی کنی که بنگلادیشی ها گفتن که ما میخوایم مثلا جدا بشیم، استقلال میخوایم. نه، با هم درگیر بودن. هندوستان از یک جا، پاکستان از یک جا، اینا کشمکش داشتن و نتیجه شد که سیاسی بنگلادش جدا شد. پس این یک تذکری که من خواستم که اون که به ذهنم رسید. دومین بحثی که این رو در تحقیقاتمون باید دقت بکنیم اصطلاح جمهوریت هست، دموکراتیک یا مردم سالاری. در زبان اردو طلبه ها خیلی دوچار مغالطه میشن، یعنی این مغالطه اشتراک لفظی، ولی بحث های علمی هم که مطرح میشه همین مغالطه اشتراک لفظی خودشون رو نشون میده. مثلا دو پهلو انسان حرف میزنه. ببینید پاکستان الان میگه که من جمهوری هستم، ولی جمهوریت مغربی هست یا غربی هست. جمهوریت غربی یعنی مردم رو منشأ مشروعیت میدونه، نه مقبولیت. ولی ما که جمهوریت اسلامی میگیم و مردم سالاری میگیم، دینی میگیم، این در سطح مقبولیت هست نه مشروعیت. و وقتی این صحبت بشه فکر کنم که این وقتی شما یک اصطلاحی استفاده کردید، فکر کنم شاید اونی که من فهمیدم مغالطه همین اشتراک لفظی اینجا رخ داده. ما نه جمهوریت رو 100% قبول میکنیم نه 100% غلط میدونیم. فکر میکنم اگر اون اصطلاحی که ما قبول داریم ما 100% قبول میکنیم، اصلا غلط معنا نداره اونجا. چرا؟ چون ما مردم سالاری دینی یعنی در سطح مقبولیت این رو جمهوریت و مردم سالاری میدونیم. و اون مردم سالاری یا مثلا جمهوریت و دموکراسی که ما اونو اصلا قبول نداریم. صرف و صده. اصلا اینجوری نیست که ما اگر شما بگید که اگر مثلا یه معنی کلی داشته و 2 مصداق داشته، شما میتونستی بگید که ما اینجا قبولش میکنیم ولی اینجا قبول نمیکنیم، ولی اینجا 2 میدان است. در 2 غایت مدار گرفتیم که غایتش یا این است یا اون است. اگر این غایتش باشه قبول نیست، اگر این غایتش باشه قبول است. همین اتفاق میفته. چون غایت که ما قرار میدیم همون اتفاق میفته. اون که من فهمیدم. الان شما این رو یکمی دقت بیشتری که میکنیم. بعد آخرین جمله درباره نقش و کردار و نقش زن در پاکستان فکر کنم که درست هست که در نظام قبیله‌ای، در فضاء مذهبی، از لحاظ رسومات اگر ببینیم فعلا
ترجیح میدن که خانم ها خانه‌دار باشن. نقش اساسی در جامعه که غربی ها میخوان داشته باشن ندارن، ولی از لحاظ عملی اگر نگاه بکنیم، چون اونجا مذهبی ها خیلی حاکم و مؤثر نیستند، زنها نقش جدی دارن اونجا، هم لحاظ سیاسی، هم لحاظ فرهنگی، هم لحاظ مثلا تعلیمی و نگاه بکنید نقشای اساسی داره. و این بحث های جدی علمی که در پاکستان هم انجام میشه و بعضی مؤسسات دینی که مؤثر هستند در سطح اجتماع و اینجا این نقش زنها رو قبول دارن، رسمیت میشناسن. یعنی نمیگن که اونجا زنهایی که دارن کار میکنن یا نقش خودشون رو ایفا میکنن اینها از لحاظ اسلامی مثلا درست نیست، نه، رسما قبول دارن. آره در حدود مثلا اختلاف هست که ما اینجا داریم. در ایران اسلامی هم میگن رئیس جمهور نمیتونه زن باشه، ولی اونجا مثلا چون اسلام حاکم نیست، زنها هم در سطح وزارت عظما و صدارت میرسن، مذهبی ها این حد قبول ندارن، مثلا اعتراض میکنن. ولی از لحاظ رسمی اگر نگاه بکنید اونجا نقش زنان برجسته هست و اگر اسلام این کاوش هایی که ما داریم میکنیم که نظام اسلامی بشه و اسلام هم نقش جدی داشته باشه در اجتماع، اونجا نقش زنان رو رسما قبول دارن و رسمیت میشناسن. همونطور که فرمودن موضوع بدی بود و خیلی وقت بود که به اصطلاح دنبال همچین موضوعی بودیم. یعنی ذهنها تشنه هست برای اینکه این فلسفه بالاخره کجا میخواد حداقل مقایسه بشه، نمیخواد عملی بشه. و بدی بود، عالی بود، استفاده کردیم و همانطور که گفتم مشکل اساسیش هم اون کلیگویی ها بود. علاوه بر اون یک به نظرم نگاه اساسی دیگه میشه بهش افزود و بهتر شد. علاوه بر اینکه یک کم جزئی تر بشه، یک موضوع دیگه رو در نظر گرفت. اون هم اینه که فرض کنید مدینه فاضله فارابی یا وحدت وجودی که روم صدرا دارن، یک جامعه‌ای، کشوری شما پیدا کن به عنوان نمونه که در حد 10% مدینه فاضله توش جریان داشته باشه، نه شهری رو، محله ای رو، یا یک 5 نفر رو شما پیدا کنید، یک جامعه 5 نفری که توش وحدت وجود یا همون مؤلفة القلوب و الف بین قلوبهم، رحلت الشتاء و الصیف، یا دوتا آیه رو من عمدن جمع کردم که طولانی نشه. عرض کنم که شما 5 نفر رو پیدا کنید که یک جامعه کوچکی تشکیل بدن و این مدینه فاضله یا وحدت به اصطلاح توحیدی توش معنا پیدا کنه، این یگانگی توش پیدا کنه. از این جهت ما یک خلأ بسیار بزرگی داریم و وقتی مثلا من بخوام مثال بزنم، مثل اینکه یک هر کشوری رو در نظر بگیریم، حالا مثلا پاکستان مثل اینکه یک کشوری در زیر زمین درست شده. ایران اصلا فرقی نمیکنه، همه کشورها زیر زمینه. ما داریم از نمای ساختمان حرف میزنیم. یعنی به نظرم یک بخش‌های از این مباحث به این تعلق بگیره که ما این جامعه مثلا پاکستان یا ایران رو چطوری 1 متر بیاریم بالاتر تا بتونیم عرض کنم که این نمایی که برای 100 طبقه در نظر گرفتیم در حد 1 متر براش یک نمایی درست کنیم از مدینه فاضله مثلا فارابی. به نظرم مثلا میگم باز مثال همش به مثال میگذره، برای اینکه مدینه فاضله فارابی شکل بگیره از برمیگردیم به بحث هر کسی در جای خودش هست، نه، برمیگرد به بحث آموزش. اصلا آموزش بایستی به همین شکل جمعی باشه، برمیگرده بحث خانواده، برمیگرده به تفکرات و اندیشه ها، یا بحث وحدت و بحث توحیدی هم همینطور.
یعنی یک مقدار مثلا گفته بشه که از لحاظ فکری، از لحاظ عقیدتی، از لحاظ فلسفی این نوع تفکر، این نوع آموزش، این نوع فلان، یک قدر مثلا پاکستان توی آموزش نزدیک شده. این 1 سانت 2 سانت میتونه اینو 1 متر بیاره بالا، میتونه چیکار کنه توی آموزش، چیکار کنه توی عرض کنم بحث خانواده. آیا زن اون طوری که در جایگاه خودش، نه با تعریف غربی، با تعریفی که از مدینه فاضله داریم در جایگاه خودش هست چقدر هست؟ آیا مرد در جایگاه خودش هست چقدر در جایگاه خودشه؟ مشاغل چطور؟ عرض کنم که خلاصه اینا رو به نظرم یک مقدار عملی تر کرد، بگیم که این بالاخره یک بویی از مدینه فاضله در مثلا جایگاه زن توی پاکستان به نظرم خیلی بالاتر از جایگاه زن در بسیار از کشورهاست. اینو بگیم آقا یه بویی از این مدینه فاضله توش هست، در جایگاه خودش قرار گرفته، یک عفتی هست، یک حیایی هست، عرض کنم که احساس مسئولیتی هست در زنان که میشه آره اینو بیشترش کنیم. چطور بیشترش کنیم؟ خلاصه خواستم بگم که بدیع فوق‌العاده است، عالیه. به نظرم این قسمت که عملی کردنش یک مقدار، یعنی تو ذهنیت خودمون داشته باشیم که بخوایم عملیش کنیم که اصلا نیست، خیلی فاصله داره. یه نکته بگم خدمتتون، نکته هایی گفته بشه و این توی مدینه فاضله فارابی گفتش که اگر اون حاکم اون مدینه اون حکیم عاقل باشه، اون جامعه رو میتونه اطلاع ببخشد. این مثال عملیش شما میتونید پیش از انقلاب رو با پس از انقلاب مقایسه کنید که امام خمینی که رهبری کردش، اون پیشرفت، اون 1 متری که شما میگید اون اتفاق افتادش. امام خمینی میومد توی منبرش 15 دقیقه بود توحید میگفتش. با اون توحیدی که امام خمینی میگفت سینما عوض شدش، شعر عوض شدش، معماری عوض شدش. این خب تأثیراتی رو اتفاقا خواستم اینم بگم که با اینکه خیلی مجمل بود ولی در جمله‌های کوتاه خیلی حرفا گفته شد، ولی حقش نه، به نظرم ادا نشد. یعنی خیلی کوتاه من متوجه بودم با اینکه ولی خب متوجه بودم از خودم، ولی یعنی اونقدر کلی گفته شد که میشه گفت که این مطالب اینا رو در بر میگیره. من امروز صبح که بخواستم این رو حالا دوباره بازی آمادگی دوباره داشتم انجام میدادم، گفتم این باید بشه یه ترم. یعنی من این رو در یک جلسه نمیتونستم بیان کنم، چند نوبتم مزاحم آقایون شدم، گفتم اینطوری شما اجرا می‌کردید. چرا این کلی گویی شدش؟ اگه یک گوشه‌شو میگفتید ما متوجه عظمت کار نبودیم، عظمت کار رو فهمیدیم، الان میگفتیم که الان واردش بشیم، کاش جزءشو بیشتر. یعنی اتفاقا درست بود چون نمونهشو راه کلی ریخته شد دیگه. الان یه چکشکاری میخواد این رو آره یه چند تا سوال نقدها مثلا اینطوری مطرح بشه، بعد یه هر فصل رو مثلا 1 نشست 2 نشست مطرح بشه. من ترجیح میدم اگر شما این رو قبول بکنید فارسی هم بذارید، ولی مثل این نشست ها زبان اردو هم ضبط بشه. بله. یعنی چون شما این بحث ها رو در ایران داری، تشنگی مثلا شما بحثای شما یا اون کارهایی که شما میخواید انجام بدید اینجا داره انجام میشه، ولی این بحث ها تو زبان اردو اگر از این اداره رسمی ضبط بشه و پخش بشه، فکر کنم یک قدم رفتیم جلو. فعلا ما در حد نظریم، توجه بدیم که اینم هست، اینطوری هم میتونیم نگاه بکنیم، اینطوری هم فلسفه میتونیم بکنیم، اینطوری هم مسائل رو نگاه بکنیم.